تهمت میزنن به امام احمد ابن حنبل و ادعا میکنن که سنی هیچ وقت سنی نمیشه تا اینکه بغض علی رو داشته باشه. آیا واقعا به نظر شما اهل سنت بغض علی رو دارند؟ نه الحمدلله ما خیلی که حضرت عمر فاروق رضی الله عنه رو دوست می‌داریم، ابوبکر رو دوست می‌داریم، بلکه علی رو از این شیعه از این آخوندها دیده ما بسیارتر مهر و محبت نسبت حضرت علی رضی الله عنه است. زیرا ما حضرت علی رو شیر خدا همچون دوست نزدیکترین، همچون انسان حکیم و دانا مهربان مهر ما در آن همین خیلی است. این آخوندهایی که نسبت حضرت علی بعضی سخنهایی که اصلا گفتگی نیستند میگویند اینها دروغ میگویند. درست. و سخنهایی که آنها میگویند حضرت علی اصلا محتاج اون سخنهای محتاج آن نیست که اینها خسته مثال هم خیلی مهر و محبت که هم خیلی چی مهدی که انتظاری که اونا هستن اصلا اونها دارن دجال رو انتظاری میکشن، نه اون مهدی که ما سنی ها نگاه داریم. تشکر از شما. تشکر علی جان برادر گرامی. و پیشتر در چیز سایت شما دیدم دارن در مسجد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار هم یک جدا کلیپ زیبا بود که من اصلا بود خواستم که منم باشم درم برای شما. بسیار یک مهر و محبت نسبت شما استاد گرامی است که سلامت باشید. لطفاً مردم رو بسیار هدایت کرده برای راستی اصلی دین اسلام رو حقیقت رو شما میگوید. الحمدلله هدایت به دست الله سبحانه و تعالی است. ما فقط ادای وظیفه میکنیم برادر عزیز. بسیار هم راست حق رو میگید. از این من بسیار با شما مهر و محبت زیاد دارم. سلامت باشید. ان شاء الله در حق ما هم دعا کنید. الله متعال حفظ بکنه و زیارت مسجد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و بیت الله رو نصیب شما بکنه. افسوس که نیت داشتم قانون های بعضی در تاجیکستان ما برآمده است که تا سن 35 ساله من الان 35 نشدم، منتظر این بودم که خواستم همین سال زیارت کنم، لیکن افسوس درست نشد. ان شاء الله از خدا امیدوارم که میروم ان شاء الله. ان شاء الله. زنده باشید برادر گرامی. تشکر از شما. زنده باشید. خدا نگهدار. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ببینید بینندگان گرامی که در کشوری که ادعا میکنه کشور اسلامی هست و رئیس جمهوری که ادعا میکنه مسلمان هست، مسلمان ها را از زیارت خانه خدا منع میکنن. بیش از 3500 دختر و بچه تاجیک رو فرستادن قم که رافضه‌گری، مذهب لعن، مذهب نفرین، مذهب توهین به اصحاب و اهل بیت پیامبر رو یاد بگیرن. اما مردم تاجیکستان رو از رفتن به بیت الله الحرام و از رفتن به شهر پیامبر صلی الله علیه و سلم مانع میشن. نه تنها این که از رفتن به مسجد جوانها رو مانع میشن، ریشهای جوانها رو میتراشن، حجاب رو از صورت دختران مسلمان بر میدارن.